انویدیا جیفورس RTX 4090 سری فاندرز ادیشن، یکی از محبوب ترین کارت های گرافیک جهان که توسط شرکت انویدیا به صورت مستقیم تولید میشه. این کارت گرافیک با کلاک پایه 2.23 گیگاهرتز و بوست کلاک 2.52 با در اختیار داشتن 16384 هسته کودا و 24 گیگابایت حافظه از نوع GDDR6X میتونه یکی از انتخابای بسیار خوب برای بسیاری از کاربران باشه. گفته میشه که انویدیا در تولید این کارت ها از بهترین قطعات استفاده میکنه تا بتونه کارت های گرافیک فاندرز ادیشن رو جزء انتخاب های لوکس و بسیار با کیفیت در اختیار مشتریان قرار بده. این کارت گرافیک هم همانند دیگر کارت های سری RTX 4090 با 4 کانکتور خروجی شامل 3 دیسپلی پورت و 1 HDMI با حد اکثر خروجی به 4 مانیتور و پشتیبانی از HDCP میتونه انتخاب بسیار خوبی برای کاربرانی باشه که به کارت‌های خاص علاقه دارن. این کارت گرافیک توسط انویدیا با قیمت $1600 به فروش میرسه.